به نظر من آدم وقتی که از گنجهاش دور میشه از خودش دور میشه و گنجهای ما برج و نفت و گاز نیست. گنجهای ما فرهنگمونه، هنرمونه، ادبمونه، سنتمونه، محیط زیستمونه. داستانی هست در شاهنامه که راجع به این که شاه ایران مرده بوده، ایران بدون شاه بوده، سام هم مرده بوده، پهلوانی که همه میشناسن مرده بوده، زال فرزند سام در سوگ پدر بوده و افراسیاب از این موقعیت استفاده میکنه و به تاراج میبره ایران رو، حمله میکنه ایران، تاثیر میبره، خرابی به بار میاره. مردم میرن پیش زال شکایت میکنن، میگن شما پهلوان مایی، چرا دفاع نکردین از ما؟ زال میگه من پیرم و در سوگ پدر و پسری دارم، یک نوجوانی به اسم رستم، ایشون پهلوان خوبیه و بریم با ایشون پیمان ببندین که از شما دفاع کنه. رستم این چالش رو قبول میکنه و به دنبال اسبی میگرده. به دنبال اسبی میگرده، میره توی کوها، اسب جوان قدرتمند تنومندی رو پیدا میکنه که خیلی مناسب به نظر میاد و به چوپانی که اون نزدیکی بوده سوال میکنه، ازش میگه که اسم این اسب چیه و بهای این اسب چیه. چوپان بهش میگه اسم این اسب رخش رستمه و بهای اون دفاع از مرز و بوم ایرانه، قیمت این اسب ملک ایران زمینه. برو راست کن روی ایران زمین، مرین را برو بوم ایران بهاست، بر این بر تو خواهی جهان کرد راست. رستم در آشناکترین دوران ایران به صحنه پهلوانی ایران وارد میشه و با مهار نیروی سرکشی مانند رخش میتونه بر خواسته یه پهلوان چیره بشه. رستم در میابه که با کنترل نیروهای سرکش درونیش میتونه ایران رو زنده نگه داره. در دوران آشوب من هویتش رو گم میکنه، اما همواره یه فرصتی هم این دوران آشوب هست. اینقدر در دورانهای آشوب آدم‌ها با بن‌بست برخورد میکنن که این پرسش از نو براشون ظاهر میشه که من کی هستم. این پرسش یه گوهر گرانبهایه که امکان این رو به ما میده که باز از نو خودمون رو تعریف کنیم، از نو خودمون رو بسازیم و از نو سرزمینمون رو بسازیم. در اساطیر ایران داستانی وجود داره که در واقع به همین گمگشتگی هویت مربوط میشه. جمشید شاه ایران، شاید مقتدرترین و نیرومندترین شاه ایران، مورد هجوم اهریمن قرار میگیره. اهریمن پیمان رو میدزده و به عالم تاریکی میره. جمشید 13 سال به عالم تاریکی میره برای اینکه پیمان رو بازگردونه. وقتی که باز میگرده در دستانش یه پیمانه هست. این همون جام جمی هست که بعداً تمام بزرگان ایران زمین روش تکیه میکنن. سالها دل طلب جام جم از ما میکرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا میکرد. گوهری که از صدف کون و مکان بیرون است، طلب از گمشدگان لب دریا میکرد. به راستی پیمانی که دزدیده شده بود چیه؟ حافظ برای ما توضیح میده که دل از من دنبال جام جم میگرده. من که هویتش رو از دست داده، بیگانه شده از خودش و تصوری دیگه از اون نداره، در واقع گوهر جام جم در درون دله. ما میدونیم که در درون دل مهر، عشق و حافظ خردمندانه داره پیمانو با مهر، با عشق متصل میکنه. از دیرباز میدونیم که مهر ایزدی بوده که بر پیمانها و راستی نظاره میکرده. در حقیقت وقتی به شاهنامه نگاه میکنیم میبینیم که ستون اصلی شاهنامه رو همین سفر به جهان تاریک برای یافتن دوباره من تشکیل میده.
ما در شاهنامه با پدرانی روبرو میشیم که فرزندانشون رو گویی به بهانه‌ای به عالم تاریکی میفرستن برای اینکه هویت گمشده رو باز بیابن. فرزندان در اون دنیا به گونه ای دگرگون میشن، انگار تولد تازه ای پیدا میکنن و نوع جدیدی میتونن ایران رو آباد کنن، مثل اینکه به یه نیروی دست پیدا میکنن که قبل از اون نداشتن. کیومرس اولین انسان فرزند نازنینی داره به نام سیامک. سیامک که حتی در نامش ما سیاهی عالم تاریک رو میبینیم، به سوی لشکر تاریک اهریمن میشه و به دست فرزند اهریمن کشته میشه. هوشنگ فرزند سیامک میره و کین سیامک رو از فرزند اهریمن میگیره. عین این داستان تکرار میشه و به نظر میرسه که یه رازی در این داستان هست. فریدون پسر نازنینی داره به نام ایرج. ایرج پاک و معصوم، سرزمین ایران ویج بهش بخشیده شده به دلیل درایتش. برادران ایرج سلم و تور به او حسد می‌ورزن و اونو مورد هجوم قرار میدن. نامه به فریدون می‌نویسن که تو بیداد کردی، به ایران زمین حمله می‌کنن. و وقتی فریدون به ایرج میگه که آماده دفاع باش، ایرج میگه من برادرامو میخوام و حاضر نیستم برای مهر برادرانم به هیچ چیز دیگه ای تن بدم در برابر اون. میگه من به سوی برادرانم میرم و ایرانو به اونا میبخشم. جهان را نخواهم به آزارشان اگر دور مانم ز دیدارشان. ایرج با چهره پر مهر میره و اینقدر مهر از چهره این فرزند میریزه که سپاهیان سلم و تور دو دو و سه سه گرد یک دیگه جمع میشن و همه ایرج رو در خور پادشاهی میشناسن. سلم و تور برادر بیگناه رو میکشن و باز تمام حماسه منتظر فرزندیه که از او زاده بشه. فریدون اینقدر گریه میکنه بر سر صندوقی که سر ایرج توش هست که کور میشه، نابینا میشه و وقتی که دیدگان رو میگشایه، وقتی هست که منوچهر رو در آغوشش میذارن و میگن یکی دیده بگشای، روی ایرج نگر. جهاندار را دل پر از خنده شد، تو گفتی مگر ایرجش زنده شد. می خرم آمد ز فرخنده جام، مران چهر دارد منوچهر نام. منوچهر اون نیرویی رو داره که میتونه بر سلم و تور غلبه کنه و بخش پهلوانی ایران آغاز میشه. به دنبال هر چیرگی نسل سوم، ایران وارد یه دوره تاریخی باشکوه میشه که قبل از اون تجربهش نکرده. این اتفاق درباره کیکاووس هم تکرار میشه. او نیز فرزند نازنینی داره مثل سیاوش. سیاوش به عالم تاریکی میره، به توران زمین، به جایی که افراسیاب حکومت میکنه و این بار او بیگناه سرش بریده میشه، خونش بر زمین میریزه و از جای اون درختی در میاد و از اون مهمتر فرزندی ازش زاده میشه که کیخوس رو نام میگیره. جالبه در نام سیاوش هم این عالم تاریک رو میبینیم. ما سیاهی رو نظاره میکنیم، مرد سیاه باز میگرده به شکل کیخوس رو. خیلی جالبه که کیخسرو به ایران باز میگرده، پادشاه ایران میشه، بر افراسیاب چیره میشه و ایران زمین باز میگرده به دوران آرمانی جمشید. یه رازی در این مرگ و زندگی های مکرر هست. چرا شاهنامه سراسر داره از مرگ یه فرزند و زایش یه نوه نیرومند صحبت میکنه؟ به نظر میرسه که نسل اول که نیرومندیشون رو اهریمن میبینه مورد هجوم باز قرار میگیره. اهریمن هویت رو ازشون میدزده، پیمان رو میدزده، به عالم تاریکی میره، نور رو میدزده، مهر رو از میانشون میدزده و نسل اول پاکترین نیروهاشون رو که فرزندشون هست به سمت بازگرداندن پیمان گسیل میکنه. در اونجا دچار دگرگونی میشه، در اونجا یه تولد تازه‌ای رخ میده، در اونجا هست که فرزندانی به وجود میان که خودشون رو میشناسن، هویتشون رو میشناسن و نیرومند میشن.
درباره رستم هم وقتی که بزرگترین عرصه مبارزه پهلوان رو نگاه میکنیم به عین همین ماجرا برمیخوریم. نبرد هفتخان این گونه آغاز میشه که کیکاووس و سرداران ایرانی به جنگ مازندران رفتن، دیو سپید تمامشون رو کور میکنه و در یه غار تاریک زندانی میکنه. انگار نور رو از چشمان سپاهیان ایران میدزده و پنهان میشه در عالم تاریکی. رستم وارد تاریکی میشه، وارد غار تاریک دیو سپید میشه و نور رو، پیمان و مهر رو باز بیرون میکشه. این نور رو به دیدگان سپاهیان ایران برمیگردونه. بعد از اون که خودشون رو میبینن، ایران وارد یه مرحله تازه میشه. کل شاهنامه فراخوانیه برای رفتن به عالم تاریک و بازیافتن دوباره من گم شده. بعد از اون در طی قرون بزرگانی اومدن، مانند مولانا، مانند سنایی، عطار، نظامی، حافظ، که تکیه دادن به این گنج بزرگ، بهره گرفتن از اسطوره‌هاش و منی رو ساختن که مقتدر، قویه و نیرومند. اینقدر قوی که در هجوم مغول و تاتار تونست ایران رو حفظ کنه. اینقدر قوی بود که دشمنانی که به سرزمینش هجوم آورده بودن رو بعد از یک نسل دچار تغییر و دگرگونی کرد که اونها هم خودشونو با اون من تعریف میکردن. ایران سرگذشتش، تاریخش، بیانگر بزرگانی هست که یک بار تمام نیروشون رو گذاشتن برای اینکه من ایرانی رو یک بار دیگه تعریف کنن. ایران در این زمان بیش از هر زمان دیگه نیاز داره به انسانهایی که بتونن این هویت رو باز تعریف کنن. شاهنامه بیانگر اسطوره هایی هست که کل ناخودآگاه جمعی ما رو به ما نشون میدن، آشناترین بخش تاریک وجود همه ما رو، اون چیزی که میتونه ما رو به هم پیوند بده. از آغازی که فردوسی گام نهاد در عرصه ادب فارسی تا وقتی که بزرگان بعدی اومدن و همراهیش کردن، تمام تکیهشون بر مهر بود، بر راستی بود، بر نگاهبانی از پیمان بود. شاهنامه پهلوانانی رو به ما معرفی میکنه که وقتی وارد عرصه هستی میشن، گیتی خیلی متفاوته با وقتی که هنوز در عرصه هستی نبودن. حضور این پهلوانان گیتی رو دچار دگرگونی کرده. شاهنامه سراسر درباره پهلوانانی صحبت میکنه که آزاد زندگی میکنن و حتی چرخ نمیتونه دستاشون رو ببنده، که گفتت برو دست رستم ببند، نبندت مرا دست چرخ بلند، که گر چرخ گوید مرا کین نیوش، به گرز گرانش به مالم دو گوش. انسان آزادی که سرنوشتش رو خودش انتخاب میکنه، خطر میکنه، با ضعف‌هاش روبرو میشه و به تولدی تازه دست پیدا میکنه. همواره اینو میدونیم که رستم نیروش رو، تواناییش رو از ایرانیان میگیره. ایرانیان به رستم تکیه دارن و رستم به ایرانیان. مرا پشت زازادگان است راست، دل روشنم بر زبانم گواست. ممنون.